Hallo, willkommen. Oberösterreich-Projekt Jasmin, gefördert durch das Bundeskanzleramt. Bitte bleiben Sie bei uns, um zu sehen. Was haben wir gemacht? Was machen wir und was wollen wir? Schauen wir zusammen. سلام دوستای عزیز، با آرزوی صحت و سلامتی همیشگی شما میخواییم که برنامه پروژه یاسمینه که یکی از مهمانای عزیز هم ما با خود داریم پیش ببریم و شما را هم تا آخرین لحظات برنامه با خود داشته باشیم. خب سهیلا جان، خوش آمدین به برنامه ما. تشکر. و میخواییم که خود مختصر معرفیام بکنین، در موردتان معلومات بتین و ضمناً از کارکردهایتان. سلام و خسته نباشید خدمت شما و بیننده های عزیزمان. من سهیلا هستم، تقریبا 7 سال میشه که در اتریش زندگی میکنم و در حال حاضر مشغول کار در کاریتاس هستم در بخش ادغام و خوشحالم که میتونم امروز در خدمت شما باشم. خب همونطور که در جریان هستن، ما این ورکشاپ ها رو در چند تا شهر اوباستورایک برگزار میکنیم و از جمله میتونیم یک ورکشاپ رو بگیم که دفاع شخصی بود. چگونه میتونم از خود محافظت کنم وقتی که مورد حمله قرار میگیرم و ای که چطور میتونم اعتماد به نفس خود بالا ببرم و خودآگاهی داشته باشم. و یکی از مهمترین ورکشاپی که میتونم بهش اشاره کنم خشونت، تبعیض، خشونت علیه خانم ها، بچه ها، چطور میتوانم با این مسئله برخورد داشته باشم. بسیار خوب. شما در این مورد چطور مثلا یک مثال اگر بتین که یک فامیل یا یک پدر و مادر چطور حس میکنن، یعنی چطور میتونن بفهمن که طفلشان مورد خشونت قرار داره و شاید هم بسیاری کسایی است که اصلا هیچ متوجه نمیشن. در این قسمت اگر معلومات بتین که دوستا که اگر آگاهی ندارن آگاهی پیدا کنن. خب بچه ها معمولا ترسو میشن، میترسن، سخت میتونن ارتباط برقرار کنن با اطرافیان، همچنین پدر، مادر، خواهر، برادر. همونطور عصبانی هستن، ناراحت هستن و ای که مشکل در اختلال خواب و خوراک پیدا میکنن. خب اینا میتونه از جمله چیزایی باشه که پدر مادر متوجه میشه بچه همچین بحرانی را داره به سر میبره. در قسمت راه های حلش چی نظر دارین که یک طفل که مورد خشونت قرار میگیره باید چی راه های حل فامیلش پیدا بکنه یا ای که بی‌تفاوت باشه؟ بی‌تفاوتی خب نتیجه نداره متاسفانه، ولی خب مهمترین چیزی که میتونم بهش اشاره بکنم این است که پدر و مادر او حس امنیت رو به بچه منتقل بکنن، بچه حس امنیت رو داشته باشه و ای که مثل دوست با بچه صحبت بشه، بچه بتونه راحت حرفش بیای به پدر و مادرش بزنه و اگر مشکلی در مدرسه داشت، در جامعه داشت، مورد تبعیض قرار گرفت، بتونه راحت با پدر و مادر در جریان بگذاره. و همونطور مهمترین چیزم که میتونم که به شما بگم اینه که والدین دنبال یک مشاوره ای باشه که ایدئال باشه با شرایط بچه روحی و روانی و تا بتونه راهکارهای خیلی خوبی رو به بچه ارائه بدن. در کدام جاها میتونه زیادتر خشونت دیده شود؟ مثلا به طور مثال اگر واضح بسازیم. من توی 2 تا پروژه کار میکنم. یک پروژه‌ای که با بچه‌ها سر و کار دارم، بچه‌ای که مهاجر هستن توی مدرسه مورد تبعیض قرار میگیرن، حالا به هر صورت از طرف بچه‌های دانش آموزای اون مدرسه یا معلمان یا پدر و مادر. میتونم به این نکته اشاره بکنم که بیشترین مورد در مدرسه بوده از طرف دانش آموزان. راه حلش پیدا کردین شما؟ همراه والدین تماس گرفتین؟ چه قسم؟ بله، اولا که ما پدر مادر رو در جریان میگذاریم و بعد از این ما جلسه برگزار میکنیم با معلم، مدیر و پدر و مادر که در مورد این مسائل صحبت بشه، چرا همچین اتفاقی افتاده و خب راهکارش چی بوده و معلم چه ایده ای رو داره و نظر خودشان رو بپرسیم. در کشوری هستیم که بر ما مشکلات زبانی هست، ما نمیتونیم، یا خانمایی هستن که هنوز نتونستن خود برسانن
و از درس و از خواندن نوشتن لسان یکم بدور هستن، اونا آگاهی ندارن، نفهمن که خشونت یعنی چی. درسته. امی که از طرف همسر خود یا از طرف برادر خود اینا مورد خشونت قرار میگیرن، بر از شاید اصلا قابل فهم نبوده که خشونت یعنی چی. یعنی در قدم اول باید فهمانده شود که کدام نوع خشونت ها از طرف فامیل یا همسر یا والدین اینا در برابر دخترای ما و شما و در برابر خانما و اینا انجام میگیره. ما میتونیم برعکسش فکر کنیم که یک مرد هم یا یک زن هم میتونه در برابر شوهر خود از خشونت کار بگیره. در خانه مثلا نابسامانی ها را و وقتی که یک مرد در مورد یک چیز صحبت میکنه، حتی دیده شده که خانوما برش اجازه نمیده و اگر سواد کافی نداره او را مورد تحقیر قرار میده، یا برادر خود یا اینا که خودت سواد نداری، خودت فهم درست نداری. به نظر من هم میتونه یک خشونت باشه. بله 100% میتونه باشه. حالا شاید مواردی باشه از جمله ای که خانم تحصیل کرده هستن، شوهرشان بی سواد هستن، مورد تحقیر قرار میگیرن، مورد تمسخر قرار میگیرن. بله و این زیاد دیدام میشه به نظر ما. خب پروژه‌ای که شما از طریق کریتاس پیش بردین، چقدر شما اما امکانات آماده ساختین و چقدر بر شما مؤثر بوده؟ یعنی برداشتتون چی است از همچو پروژه ها و ورکشاپ هایی که دایر میکنید؟ چقدر بر فامیلا، بر کسایی که اشتراک میکنن مؤثر بودن؟ رضایت دارن از این کار شما؟ خب ما هر ورکشاپی را که برگزار میکنم خب قطعا لیست رضایت دارم که شخصی که شرکت میکنه رضایتش هم مینویسم، حالا رضایت داشتن، راضی بودن، نبودن. همونطور که بخوام آمارش کلی بتان عرض کنم ایه که 90% شرکت کننده خیلی راضی بودن، اطلاعاتشون بالا میره در همه موارد. همونطور که گفتم ما ورکشاپ در مورد دفاع شخصی داشتیم، خودآگاهی و اعتماد به نفس داشتیم، در هر صورت راضی بودن. از کمبود معلومات اینا میتونه که امی خشونت علیه فامیل، علیه زنا و اینا خودش آیسته آیسته مثلا رشد کنه در یک فامیل و برشان یک موضوع بسیار عادی باشه. خیلی عادی. و اونا اصلا حس نمیکنن، یعنی این رو درک نمیکنن که در مرحله خشونت قرار دارن. دقیقاً. به همین دلیل است که به همین دلیل است که ما بیشتر تلاش میکنیم، سعی میکنیم که همچین ورکشاپ هایی رو در اختیار خانم‌های خودمون قرار بدیم که بدانن همین کار خودشون بله معلومات بدیم که واقعا این تبعیض گفته میشه، خشونت علیه فرزندشان گفته میشه، اطلاعات داشته باشن. دیگه باز هم از شما سایلا جان تشکر میکنم، با امید از اینکه دستاوردهای بعدی تان هم با ما در جریان بگذارین. خیلی ممنون از شما که وقت گذاشتن، خیلی ممنون از بیننده‌هایی که برنامه ما را میبینن و امیدوارم که یک پروسه خیلی خوبی را در این کشورهای که مهاجر هستیم طی کنن. و در اخیر باید یادآوری بکنم که دوستای عزیز، بیننده‌های گرانقدر برنامه پروژه یاسمین از طریق کریتاس، منتظر نظریات، انتقادات و پیشنهادات شما هستیم. انشالله که در برنامه بعدی آدرس دقیق و تمام موضوعات را که ما پیش میبریم شما را هم آگاه میسازیم، در جریان میگذاریم و نظریاتتان خواهند داشت. تا برنامه بعدی و دیدار بعدی، خدا نگهدار همه.